برام خدای مهربان با سلام و وقتتون بخیر. به برنامه پس از خبر خوش آمدین. همت الله میثاق محمدی هستم. برگزاری خوب یا بد انتخابات دور دوم ریاست جمهوری در افغانستان، روابط آینده این کشور با جهان را چگونه رقم خواهد زد؟ پیش به سوی تقویت همسویی و همگرایی با نظام بین الملل و یا نه واگرایی و گامهایی به عقب؟ در برنامه امشب جناب آقای دکتر عبدالقیوم سجادی، آگاه روابط بین الملل، را برای کارشناسی و روشنگری این بحث دعوت کردیم که از حضورشان سپاسگزار هستیم. جناب دکتر صاحب خیلی خوش آمدین. و به عنوان نخستین پرسش میشه گفت برگزاری خوب یا بد انتخابات دور دوم ریاست جمهوری در افغانستان در گام نخست چه پیامی را به جهانیان میده؟ به نام خدا، با سلام خدمت شما و بینندگان محترم شما. من فکر میکنم که پروسه بون آغاز یک روند جدید در افغانستان بود و جامعه جهانی امیدوار بود که این پروسه در نهایت به شکل گیری یک حاکمیت سیاسی مبتنی بر آرای مردم منجر شود. 13 سال گذشته را که پشت سر گذاشتیم، به هر حال دستاوردهایی در این عرصه وجود داشت. قانون اساسی مردم سالار و دموکراتیک به تصویب رسید و برخی نهادهای منتخب نظیر انتخابات دور اول و دوم ریاست جمهوری و همچنین دو دوره برگزاری انتخابات شورای ولایتی و دو دوره انتخابات مجلس نمایندگان، همه و همه با توجه به سابقه تاریخی افغانستان بی‌بدیل و بی‌نظیر بود و نشان دهنده از حرکت به سوی دموکراسی سازی در افغانستان بود. درست. گذار به دموکراسی در کشوری مثل افغانستان طبعاً با چالش‌های بسیار جدی سیاسی، اجتماعی و اقتصادی روبروست. اما هم مردم افغانستان انتظار داره از سیاستمداران و نخبگان سیاسی جامعه و هم جامعه جهانی با نگاهی که به آینده افغانستان داره انتظار داره که همه سیاستمداران، نخبگان سیاسی جامعه پاسبان و پاسدار نظام دموکراتیک باشه و رفتارهایی را انجام بده که به ریشه‌دار شدن و عمیق‌تر شدن دموکراسی در افغانستان کمک میکنه. انتخابات یکی از نمادهای نظام‌های دموکراتیک و مردم سالار محسوب میشه. البته همه دموکراسی نیست، بلکه یکی از جلوه‌های دموکراسی برگزاری انتخابات، برگزار نمودن انتخابات و اعمال حق انتخاب کردن توسط رأی مردم است. درست. با توجه به این نکته، برگزاری یک انتخابات شفاف و سالم حداقل 3 پیامد را میتونه برای افغانستان یا 3 دستاورد مثبت را برای افغانستان میتونه داشته باشه. اولین پیامدش در فراهم ساختن زمینه‌های ثبات سیاسی و یک نظامی برآمده از رأی مردم که مورد قبول اکثریت مردم افغانستان میباشه خواهد بود و طبعا چنین نظامی میتونه با اعتبار ملی قویتر با دنیا سخن بگویه و طبعا میتونه حلقات سیاسی، اپوزیسیون دولت، احزاب و جناح‌های سیاسی رو مدیریت بکنه، تقاضاها و خواستهایشان رو بشنوه و اونا رو تبدیل به پالیسی‌های خود بسازه. دستاورد دومی که میتونه برگزاری یک انتخابات شفاف و درست داشته باشه، تقویت اعتماد به نفس ملی مردم افغانستان خواهد بود. مردم افغانستان با برگزار کردن یک انتخابات خوب میتونه شایستگی خود را برای داشتن یک نظام دموکراتیک به اثبات برسانه و دشمنان افغانستان را مایوس بسازه و آنانی که هنوزم به افغانستان توتالیتر و اقتدارگرا و یا حتی بدتر از اون نوع تیرانی از حکومت‌های استبدادی و جباری میاندیشند، اونا را هم ناامید خواهد ساخت و طبعا در این ناامیدی دست‌های خارجی هم که منافعشان در ادامه بحران در افغانستان هست، اونا هم کوتاه خواهد شد. اما نکته سومش که برمیگرده به محور اصلی پرسش شما، به دستاورد است که افغانستان در عرصه بین المللی او را شاهد خواهد بود. داره. طبعا به هر میزانی که نظام سیاسی برآمده از انتخابات دور دوم افغانستان از مشروعیت بیشتر بالا برخوردار باشه و با رأی بیشتر شرکت کنندگان قدرت سیاسی را به دست بگیره، همطوری که اعتبار بین المللیش افزایش پیدا میکنه، مقبولیتش هم نزد جامعه جهانی بیشتر خواهد بود
و طبعاً با در نظر گرفتن ثبات سیاسی که از درون انتخابات میبراید و با در نظر گرفتن اعتبار ملی که از درون انتخابات میبراید، جامعه جهانی به آینده افغانستان امیدوارتر خواهد شد و آمادگی پیدا خواهد کرد که با افغانها بیشتر کار بکنه و کمک‌های بیشتری را در راستای هم حکومتداری خوب و هم مهمتر از او بحث توسعه اقتصادی در افغانستان انجام بده. حالا در یک نگاه بدبینانه، انتخابات بعد اگر تجربه شود این بار در افغانستان، در عرصه بین الملل افغانستان را در کدام موقعیت قرار خواهد داد؟ با توجه به این که برای اولین بار است از یک رئیس جمهور منتخب به یک رئیس جمهور منتخب دیگر قدرت سیاسی در افغانستان منتقل می شود و شما کنش های سیاسی و رفتار های سیاسی دو نامزد پیشتاز حداقل در 20 روز گذشته در بستر مبارزات انتخاباتی را چگونه بررسی می کنند؟ به این بگفتی شما چقدر قوت می بخشه به خاطر ریشه دار شدن دموکراسی در افغانستان؟ از قسمت اخیر سوال شما می خوام شروع بکنم. من فکر می کنم که رسالت ملی ما فعلا این نیست که کی برنده خواهد شد. درست. رسالت اولی ما این است که چگونه این پروسه با موفقیت پشت سر گذرانده شد. دقیق. این نکته اول. نکته دوم این که طبعا برای به چالش کشاندن این پروسه دست های پیدا و پنهان فراوانی پیش روی ملت افغانستان قرار داره که ما امیدوار هستیم با همو اعتماد به نفسی که نیروهای امنیتی ما داره و با همو شعور سیاسی و آگاهی که در بین مردم ما ایجاد شده که راهی برای افغانستان بهتر و فردای آبادتر این مملکت غیر از رفتن به پای صندوق‌های رأی وجود نداره، با این اعتماد به نفس و با این آگاهی او دسیسه ها هم خونسا شود. حال میاییم در ارتباط با قسمت اول پرسش شما. ببینید در طی 13 سال گذشته جامعه جهانی حداقل در سیاست‌های اعلانی خود روی چند نکته تاکید بسیار جدی می‌کرد: حاکمیت قانون و حکومتداری خوب در افغانستان، مبارزه با تروریسم و قاچاق مواد مخدر در افغانستان و نهادینه ساختن در واقع آزادی‌های مدنی و حکومتداری بر مبنای قانون، حداقل بر اساس معاهده یا موافقتنامه بن و همچنین بر مبنای سیاست‌های اعلانی کشورهای دوست یا کمک کننده به افغانستان. این سه چهار محور به عنوان اهداف مشترک ما افغان‌ها با جامعه جهانی و کشورهای کمک کننده به افغانستان محسوب می‌شد. اما در برابرش دو سه تا چالش جدی وجود داشت، به خصوص در دوره دوم حکومت آقای کرزی. ما اگر یک مطالعه تاریخی انجام بدیم، با اون مطالعه تاریخی میتونیم بسیار روشن‌تر به سوال شما جواب بدیم. مناسبات افغانستان با جامعه جهانی در سطح پایین‌تر از دوره اول قرار گرفت. میزان کمک‌های جامعه جهانی و محافل بین‌المللی نسبت به افغانستان کاهش یافت. طبعا تمویل بودجه های انکشافی و حتی بودجه های عادی کشور که توسط دونرها و کشورهای کمک کننده به افغانستان صورت می گرفت در واقع تعدیه نشد. بخشی از اینها مشروط به شرایطی بود که آقای کرزی در دوره دوم ریاست جمهوری خود نتانستی شرایط رو برآورده بسازه. هم اجلاس توکیو و هم اجلاس شیکاگو و هم قبل از اون موافقتنامه لندن، همه اینها و موافقتنامه های دیگر، همه اینها روی این نکته تاکید داشت که ادامه کمک های جامعه جهانی در به افغانستان مشروط به چند نکته است. نکته اول ای که حکومتداری خوب به وجود بیاید، یعنی فساد ریشه‌کن شود و پول های جامعه جهانی به وجه احسن به مصرف برسد. نکته دوم بحث حاکمیت قانون در افغانستان بود که به هر حال از خودسری ها و از باجگیری ها و همچنین بذل و بخشش های مبتنی بر روابط خویشاوندی و نسبگرایانه جلوگیری به عمل بیاید. و نکته سومش هم ای که به هر حال حکومت افغانستان بتونه پشتوانه ملی برای خود ایجاد بکنه، حتی با بحث مبارزه با شورشیان و حتی چالش های دیگر یک بخشش برمیگرده به رابطه بسیار خوبی که میتونه بین حکومت افغانستان و مردم وجود داشته باشه، که در دور دوم متاسفانه او حمایت و همراهی را که در دور اول حکومت آقای حامد کرزی مردم افغانستان با حکومت داشت در دور دوم کاهش پیدا کرد و این میراث خواهد بود برای حکومت جدید افغانستان. حالا دقیقا همین، اگر انتخابات به خوبی و با مشارکت خوبی مردم و با شفافیت و عادلانه برگزار نشود، دقیقا همون سه میراث گذشته منتقل میشه برای جمهوری آینده.
رئیس جمهوری که در آقای حامد کرزی در دور دوم خود برای مدت ها با چالش عدم مشروعیت روبرو بود، با انتقاداتی که به هر حال با تقلب قدرت رو به دست گرفته، هرچند آقای رئیس جمهوری اجگاهی رو نپذیرفت و این رو یک دسیسه بیرونی و بین المللی عنوان کرد. اما ما نیاز داریم به هر حال چه با منطق چه با رفتار خود جامعه بین المللی رو متوجه بسازیم که حکومت آینده بر مبنای رأی مردم به وجود آمده و از مشروعیت سیاسی و مقبولیت مردمی هم برخوردار است. جناب دکتر، در تازه ترین مورد نماینده ملل متحد در کابل از کمیسیون های انتخاباتی افغانستان و از کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان خواسته تا این انتخابات را، انتخابات 24 جوزا را بهتر برگزار بکنند، زمینه های بهتر را فراهم بکنند تا مردم پررنگتر با پای صندوق های رای بیایند و خواسته های دیگر هم داشته، مبنی بر شفافیت، عدم طرف ورزی مقام های حکومتی، کارمندان حکومتی افغانستان و دولتی افغانستان. حالا از این منظر چگونه بررسی میکنین خواست ملل متحد و کشورهای که از این دست خواسته های جدی را مطرح کردن، از چگونگی به وجود آمدن حکومت جدید در افغانستان چگونه است؟ واقعا میخواین که چگونه انتخابات برگزار شود و چگونه حکومت باید از فرایند انتخابات در افغانستان؟ ببینید، خواست مجامع بین المللی را من خواست درجه دو میدانم. خواست درجه یک خواست ملت افغانستان است. ببینید، خواست ملت افغانستان به وجود آمدن حکومتی است که افغانستان را از بحرانهای سیاسی، اجتماعی و اقتصادی موجود عبور بدهد. و طبعا اگر رئیس جمهور آینده بر اساس تقلب، بر اساس دستکاری و مهندسی شدن انتخابات و یا با استفاده از روش هایی که به هر حال او حمایت افکار عمومی و مردم افغانستان رو با خود نداشته باشه قدرت رو به دست بگیره، من فکر میکنم تغییری در وضعیت کشور به وجود نخواهد آمد و حتی متاسفانه با یک نگاه بدبینانه میشه گفت که وضعیت از این هم بحرانی تر خواهد شد. اما ادامه ای خواست جامعه جهانی مورد توجه قرار میگیره، برای ای که ما ثبات و امنیت رو در افغانستان در گروه رأی مردم میدانیم و اونم رأی که به هر حال تاثیرگذار باشه و تاثیرگذاریش هم منوط به ایست که انتخابات شفاف و عادلانه برگزار شوه. با وجه اصلا در ادامه ای جامعه جهانی رو هم برای پیمودن مسیر دشوار توسعه اقتصادی و ایجاد نهادها و اداره سالم ما نیاز داریم، چی به لحاظ سیاسی و چی به لحاظ اقتصادی. همراهی جامعه جهانی به لحاظ سیاسی دیپلماسی و سیاست خارجی افغانستان را از اعتبار برخوردار می‌سازد و روی تمام وضعیت اقتصادی و اجتماعی جامعه ما تاثیر خواهد گذاشت. و از طرف دیگر بخش عظیمی از منابع هزینه های ملی افغانستان توسط دونرها و کشورهای کمک کننده به افغانستان تمویل میشه و در صورتی که انتخابات ناسالم و غیر شفاف برگزار شود، مستمسک خواهد شد به دست کشورهایی که تعهد کمک به افغانستان کردند و اونا خیلی راحت با استناد به اینکه به هر حال انتخابات غیر قابل قبول است و نظام سیاسی موجود نظامی نیست که مقبولیت مردم افغانستان با خود داشته باشه، شانه از زیر این تعهد و این یکی از نگرانی های جدی است که حکومت آینده افغانستان رو با مشکل تأمین هزینه حکومت روبرو خواهد ساخت. تشکر. پس از وقفه کوتاه همچنان ما رو همراهی کنه. بیننده برنامه پس از خبر به گونه مستقیم از تلویزیون آریانا نیوز هستین. برگزاری خوب یا بد انتخابات دور دوم ریاست جمهوری در افغانستان، رابطه آینده این کشور با جهان را چگونه رقم خواهد زد؟ پیش به سوی تقویت همسویی و همگرایی با نظام بین الملل و یا نه واگرایی و گام های به عقب؟ در این برنامه جناب آقای دکتر عبدالقیوم سجادی آگاه رابطه بین الملل با ماست. جناب دکتر، اشارات داشتین به این که حکومت دور دوم آقای کرزی چگونه بود و چی میراث‌هایی را برای حکومت جدید افغانستان خواهد داشت؟ حالا با توجه به این که انتخابات یک گذار است و از این گذار قدم اول و شرط اول این است که باید خوب گذشت تا از چشم جهانیان نفتاد و در فرایند انتخابات حکومت که تشکیل میشه، از دید شما در مناسبات بین المللی و منطقه ایش مهمترین و اصلی ترین چالشش
چه خواهد بود و ناشی از کدام عناصر خواهد بود؟ عناصری که از انتخابات مایه میگیرن و سرچشمه میگیرن و یا نه از 5 سال حکومت داری که در افغانستان گذشت؟ ببینید طبعا در کشور مثل افغانستان شخص نقش بسیار تاثیرگذار در مناسبات بین المللی داره. افغانستان جزء جوامع توسعه نیافته و سنتی محسوب میشه. خصلت جوامع توسعه نیافته این است که تنظیم امور مناسبات بین المللی تعریف شده و قائم به نهاد و ساختارهای مدون نیست، بلکه بیشتر متأثر از نوع نگاه و ذهنیت نخبگان حاکم است و از این منظر طبعا مناسبات شخص رئیس جمهور آینده با دنیا و نوع نگاه او با مسائل بین المللی بسیار میتونه مهم باشه برای کشوری مثل افغانستان. یک نکته نخواهد بود از دید شما؟ من میخوایم اعتراض کنم خدمت شما. خب چون فعلا ما نمیتونیم داوری بکنیم که حالت کمپاین هم، حالا با این دو گزینه‌ای که داریم نمیخوایم که حالت کمپاین هم پیدا بکنه، ولی ببینید طبعا در یک فرمول کلی من میخوایم خدمت شما عرض کنم که افغانستان کشوری نیست که تازه بعد از انتخابات مراودات خود را با جامعه جهانی آغاز بکنه. افغانستان کشوریه که 13 سال همراهی جامعه جهانی را تجربه کرده. و در این 13 سال طبعا افغانستان یک سری تعهدات را با جامعه جهانی داشته، یک سری وعده های را با جامعه جهانی داشته. مهم این است که نظام سیاسی آینده افغانستان یا رئیس جمهور آینده افغانستان یک به لحاظ مفکوره سیاسی اراده جدی برای گذار به سوی دموکراسی سیاسی و اصلاحات اقتصادی را داشته باشه یا توسعه اقتصادی را داشته باشه. این نکته اول. نکته دوم این که به هر حال نظام سیاسی آینده یا رئیس جمهور آینده با انتظارات بسیار متعدد جامعه جهانی روبرو خواهد شد که تا چه اندازه ادامه میراثی به جامانده از دوران گذشته است که مانع بر سر راه یک مناسبات نیک و مثبت بین افغانستان و جامعه جهانی بوده. این نکته دوم. و اما نکته سومی که در این میان با بحث انتخابات ما بسیار اهمیت پیدا میکنه، قسمی که من قبلا هم خدمت شما عرض کردم، در صورت برگزاری یک انتخابات درستی که با حمایت و پشتیبانی افکار عمومی همراه باشه، نظام سیاسی آینده افغانستان از پایگاه قدرت ملی و پشتوانه مردمی وارد چانه‌زنی های بین المللی خواهد شد. و شما میدونید که در روابط بین الملل مبنای تعاملات سیاسی کشورها با دیگر بازیگران، چی دولت‌ها و چی سازمان‌ها، مبنایش قدرت ملی است. یک رئیس جمهوری که قدرت ملی رو با خود نداشته باشه، یعنی حمایت های مردمی رو از خود نداشته باشه، یعنی ای که از مشروعیت لازم برخوردار نباشه، طبعا در این چانه زنی ها جدی گرفته نخواهد شد و از اون منطق قویی که بتونه طرف مقابل رو بکشانه به سمت افغانستان و در راستای منافع ملی افغانستان برخوردار نخواهد بود. دستگاه دیپلماسی افغانستان و حکومت افغانستان و چیزی که حالا از رئیس جمهور کرزی برای رئیس جمهور جدید افغانستان خواهد رسید، از شما در چه وضعیت قرار داره؟ ببینید بسیار برای ما جالب این صحبت شما. همین امروز من یک چیز را میخواندم راجع به اسناد وزارت خارجه و چیزی که در کمیسیون در اختیار ما قرار گرفته بود. شما چند تا فاکتور دارید که امیال ارزیابی بکنید که وضعیت وزارت امور خارجه ما و دستگاه دیپلماسی ما در چه سویه و سطح قرار داره. فکر کنم کمتر از 1% ماموران دیپلماتیک و کارمندان دستگاه دیپلماسی شما دارای درجه تحصیلی دکترا هستند. کمتر از 1%. متاسفم. فکر میکنم کمتر از 5% شاید ماستر باشه. ولی ما کسان رو هم داریم که بکلوریا یا حتی سواد ابتدایی پیش روی امو چیزش نوشته است. اینا درس های کلانی میتونه باشه برای رهبری یک دستگاه دیپلماسی که نه دو جانب است، نه چند جانب است به مفهوم کلاسیک، بلکه همه جانب است. از نظر تعداد مسائل و موضوعاتی که دستگاه دیپلماسی افغانستان با او روبروست، فوق العاده جز کشورهایی است که با چالش های جدی روبروست. میزان مسائلی که سیاست خارجی ما درگیر اوست و باید او را مدیریت و رهبری بکنه. از نظر اطراف و جانب مقابلی که افغانستان با اونا تعامل میکنه، ما کل دنیا رو امروز در افغانستان مشاهده میکنیم. من فکر میکنم که اگر کسی بحث جهانی شدن و
گسترش وابستگی های فزاینده بین المللی رو میخوای ارزیابی بکنه، کیس افغانستان بهترین گواست که امروزه تمام دنیا به گناه های مختلف، تمام سیاست های دنیا، تمام افکار و باورهای سیاسی جهان امروزه در کشور ما حضور داره. چطور میشه یک دستگاه دیپلماسی با سطح و سویه علمی آنچنانی که خدمت شما مطرح کردم بتونه رهبری بکنه این وضعیت را و بتونه یک تعامل نیک و مثبت با جامعه جهانی برقرار بکنه؟ اجازه بدید من چند نکته را اینجا خدمتتون اضافه بکنم. بفهمت. ما همیشه روی قضیه تاکید کردیم، هنوزم کشورهای عربی و اسلامی ذهنیت غیر واقعی نسبت به افغانستان و وضعیت جامعه ما داره. هنوز هم برخی از کشورهای اسلامی افغانستان را کشور اشغال شده و تحت حاکمیت خدمت ارز کنم که کشورهای غیر مسلمان میدانه و با همین نگاه هم به تجهیز و تمویل و تشویق در واقع مخالفین و شورشیان حکومت افغانستان میپردازه، ولی دستگاه دیپلماسی ما مناسبات و روابط دیپلماتیک بسیار گسترده با این مناطق داره، ولی نتونستیم یک تصویر مثبت را از وضعیت افغانستان ایجاد بکنیم که تعامل ما با جامعه جهانی بر سر چیست؟ آیا این تعامل بر اساس یک دلخوشی و یک انتخاب صورت گرفت یا از روی ناگزیری‌ها و ناچاری‌هایی که به هر حال باید افغانستان این تعامل رو با جامعه جهانی می‌داشتند؟ از طرف دیگه هم در تعاملاتی که با نظام بین الملل ما داشتیم، من فکر میکنم که افغانستان از معدود کشورهایی بوده که دستگاه دیپلماسیش خوششانس بوده و این خوششانسیش نه از توانمندی در واقع کارگزاران دستگاه دیپلماسی، بلکه ناشی از نگاه مثبت دنیا و جامعه جهانی به افغانها و افغانستان بوده و این خودش یک پشتوانه قوی برای دستگاه دیپلماسی افغانستان محسوب می شده. پس ما در یک چنین وضعیت قرار داریم. حال اگر این وضعیت در واقع اگر انتخابات خوب برگزار شود، ما از این وضعیت عبور میکنیم، به خصوص با وعده هایی که کاندیداهای محترم دادن که امیدوارم چنین باشه، برای اینکه ما همیشه در نوع حکومتداری خود همیشه به جای تخصص شعار دادیم ولی به روابط خویشاوندی عمل کردیم. همیشه افراد به جای اینکه بر اساس بلد بودن کار و توانمندی اداره استخدام شده باشه، بر مبنای سفارش افراد و اشخاص و بدبستان ها سمت های اداری رو به دست گرفته. ولی امیدوار هستیم با وعده هایی که به مردم افغانستان و ملت افغانستان داده شده و با درس گرفتن از گذشته و با یک رسالت ملی قوی تر، این اراده جدی در رئیس جمهور آینده افغانستان انشاءالله به وجود بیایه که ما بتانیم این کارگزاران رو تا اونجایی که امکان داره تبدیل کنیم به کارگزاران متخصص و توانمند که کم نداریم البته، و دو بتونیم حاکمیت قانون رو به جای مصلحت‌های شخصی و مناسبات فردی حاکم بسازیم تا بتونیم دنیا رو مجاب بسازیم برای ادامه کمک و همکاری با افغانستان. خیلی دوست داشتم بحث ادامه بتیم اما متاسفانه فرصت به پایان رسیده و از حضور شما در برنامه پس از خبر جهان سپاس و از همراهی شما بیننده‌های عزیز وقت خوش. خدا نگهدار.